بفرمایید. حتما بیرون واسطه دیگه یه جلسه.
پرده میرم بالا یه باز دوباره پرده داره باز دوباره پرده داره دوباره ایسکایه آره ایسکای انتظار بیا دیسپاچ آنجا بیا نازد بیا یواش نبرد نشد چجوری که دیگه اینجوری که دفاره؟ انتظار زیاد هست چیزه اینا عکس گرفتم یه ذره برو اون برم ترس تاریش این بر بیا اما خودش چنل قرمزی داداش خدا الان همینجوری اینم میتونم بگیرم
بص انا هبص